پیام تبریکی علی قدر امیر المؤمنین شیخ القرآن والحدیث مولوی صاحب هبت الله خنزاده حفظه الله و رعاه بمناسبت عید سعید فطر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بملت مؤمن ومجاهد افغانستان و تمام مسلمان جهان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و بعد، عید سعید فطر را به همه‌تان تبریک میگویم. الله متعال روزه و تراویح و سرسایه دعاها و سایر عبادات بدنی و مالی تان قبول فرماید. برادران محترم، نخست از همه باید شکر الله جل جلاله را به جا آوریم که نظام شرعی اسلامی را برای ما اعطا کرده است و تحت سایه این نظام مقدس زندگی میکنیم. با فضل الله متعال در فضای امن روزه گرفتیم و این روز نیز نماز عید سعید فطر را ادا میکنیم و روزهای سرور و شادی آنها را هم در فضای امن سپری می‌نماییم. و خواهش من از تمام علمای کرام این است که تمام مردم و مسئولین امارت اسلامی را به بلندی الله جل جلاله متوجه سازد، اصلاحشان نماید، مشورۀ نیک را برایشان بدهد، به آنان توصیه کنند، خیرخواهی برایشان نماید و همیشه به سوی عبادت دعوتشان بکنند. امامان مسجد مسئولیت دارند که عقاید و اعمال و اخلاق مقتدیان و فرزندان آنان را اصلاح و به تربیت آنها همه روزه متوجه باشند، به گناه تواتر اصلاحشان نماید و به خصوص از فتنه‌های معاصر حفاظتش کنند. دوم، تنفیذ شریعت اسلامی هدف مهم جهاد فی سبیل الله که یک رکن مقدس اسلام است، اعلای کلمت الله و تنفیذ شریعت اسلامی می باشد. امارت اسلامی نیز برای رسیدن به اهداف جهاد مقدس و حراست از قربانی های مجاهدین به این هدف اساسی اولویت می دهد و برای دستیابی آن تلاش های مختلف را به کار انداخته است. تامین عدالت، حدود شرعی و تعزیرات شرعی را به حاکم در مطابقت با اصول شریعت به گونه یکسان اقامه می‌کنند، جلوی ظلم را می‌گیرد و از مظلوم دفاع می‌نماید. سوم، تعلیم و تربیه. وزارت معارف برای آموزش‌های دینی و عصری نسل جدید در تمام ولایات و ولسوالی‌ها تشکیلات گسترده دارد و صدها مراکز دینی و علمی را فعال ساخته است.
بمنظور آموزش تعلیم و تربیه و کفالت بهتر تمام یتیمان کشور در تمام افغانستان دارالایتام ها در هر ولایت و شماری از ولسوالی‌ها ایجاد شدند که از سوی یک ریاست مستقل اداره می شود. مکلفیت هر برادر مسلمان است که فرزندان خویش را تربیت بهتر به آنان تعلیم دهد و برایشان فرصت تعلیمات دینی را فراهم سازد. چهارم، امنیت. افغانستان چندین سال می شود که با ناامنی و نابسانی و مشکلات متقابل شده است. بعد از خستگی ها، قربانی ها و تکالیف زیاد، الله متعال یک انعام بزرگ را برای آنان ارزانی فرمود که در اینجا فضای امنیت را حاکم گردانید. هم امنیت ظاهری آمد و هم امنیت باطنی تعمیر گردید. امنیت ظاهری این است که نفسهای مردم، اموال مردم، عزت مردم در امن می باشد. امن باطنی این که استقلال و آزادی آمد و این نعمتی بزرگ خداوند متعال است. اکنون شما در این دو گونه امنیت حفاظت میکنید و با مسئولین امنیتی هر نوع همکاری نمایید. پنجم، یکی از مسئولیت‌های شرعی نظام و قیادت اسلامی توجه به اقتصاد رعیت می باشد و آن تلاشی است که به وسیله آن رعیتی از احتاج رهایی می‌یابد و بازوی خویش رزق خود را فراهم می‌سازد. امارت اسلامی تا حد ممکن تلاش‌های خویش را در راستای ایجاد شرکت‌ها به خرج داده است و کارهای عام المنفعه را انجام می‌دهد تا زمینه رزق مردم فراهم گردد. ششم، برخورد با همه جهت‌ها در چوکات شریعت. امارت اسلامی در چوکات خط مشی شرعی خویش با هر که روابط حسنه بر اساس احترام متقابل را می‌خواهد و از هر جهت که نیز می‌خواهد که این نیت و اراده نیک امارت اسلامی را به دیده شک نبیند. قول من و تعهد من تعهد است و از آنان نیز توجه به حریم منافع و عزت افغانستان را داریم و می‌خواهیم که روابط نیک را با ما در پیش گیرد. با تمام کشورهای منطقه در روشنایی دین مقدس اسلام در چوکات سیاست متوازن و اقتصاد محور به پیش می‌رویم. با همه مناسبات خوب سفارتی و اقتصادی می‌خواهیم آنان نیز امنیت ثبات و پیشرفت افغانستان را فرصت خود بداند. بیشتر از این پیش روابط خوب ما با ما گسترده دهند، با ما فضای اعتماد را ایجاد نمایند و پالیسی را بر اساس روحیه و همکاری در پیش گیرند. با وزارت امور خارجه امارت اسلامی وظیفه سپرده شده است که با تمام کشورها به ویژه جهان اسلام فضای اطمینان بهتر را ایجاد نماید. هفتم، موضوع فلسطین. قضیه فلسطین قضیه تمام امت اسلامی می باشد. ما یک بار دیگر تجاوز و اشغالگری اسرائیل بر غزه را شدیداً محکوم می‌کنیم. از تمام کشورهای اسلامی حتی جهان می‌خواهیم که هرچه زودتر دست ظلم اسرائیل را کوتاه بسازد تا در آنجا تجاوز پایان یابد. به ویژه امت اسلامی مسئولیت دارد که از داعیه فلسطینیان مظلوم حمایت کامل نماید و با یک صدا در محدوده امکانات خویش در کنار فلسطینی‌ها ایستاده شوند. جای تأسف است که مدعیان حقوق بشر جهان ظلم بر فلسطین را نظاره می‌کنند ولی تاکنون هیچ جناح بین المللی گام عملی را در راستای توقف این ظلم‌ها بر نداشته است و مسئولیت خویش را در قبال این اندوه بزرگ ادا نکرده است. موضوع هشتم، مواد مخدر. ممنوعیت کشت مواد مخدر در کشور بر اساس مکلفیت اسلامی و شرعی
امارت اسلامی و تطبیق فرمان امارت اسلامی به گونه بهتر از سوی هموطنان در این خصوص دستاورد بسیار بزرگ می باشد. انجام این کار بزرگ حمایت قاطع مردم از عزم و تصمیم امارت اسلامی را نشان می دهد و بیانگر این است که دیگر افغانستان از مواد مخدر پاک می گردد. نهم، با تمام مسئولین و مجاهدین امارت اسلامی برای تمام شما توصیه های زیر را دارم که همه تان به آن عمل کنید و هر مسئول آن را با زیر دستان خیش نیز شریک سازد تا برای مردم خود خدمت بهتر نمایم. با آنان برخورد نیک داشته باشیم و حقوق شرعیشان را بدهیم. اول، تمام مسئولین به کارهای خود بسیار متوجه باشند. حقوق بسیاری از مردم افغانستان با وزارتها، با ولایتها و با ریاستها و با ادارهها مرتبط است. پس اگر کدام مسئول غفلت میکنند به این کارش حقوق تعداد زیاد از انسانها ضایع میگردد و غفلت مسئولین در شریعت عذر پنداشتن نمی شود. دوم، مسئولین باید در میانشان زندگی برادرانه داشته باشند، از اختلاف و خودخواهی اجتناب ورزند. با این کار ثمره جهاد که تحکیم نظام اسلامی است حفظ می گردد. جهاد افغانستان در برابر شوروی و کمونیسم پیروز گردید و شوروی شکست خورد، اما در میان مسئولین اتفاق نه بلکه خودخواهی بود. به همین سبب ثمره جهاد به دست نیامد، نظام اسلامی برپا نشد و افغانستان به مشکلات خیلی زیاد روبرو شد. سیوم، امنیت به سختگیری و زیاد بودن تلفات به میان نمی آید، بلکه امنیت در اثر تطبیق شریعت و عدالت برقرار می گردد و ناامنی زمانی می آید که در برابر شریعت مخالفت صورت گیرد. پس اصلاح خود ما ضرور است، زیرا گناه هر مسئول و فرد تأثیر منفی برای نظام دارد. چهارم، از ظلم اجتناب ورزید. اگر برای یک فرد ظلم صورت گیرد دیگر تمام مردم بر این نظام شک پیدا می کند و در برابر نظام اسلامی تردید پیدا می کند. پنجم، دشمنان شما در انتظار اند، مانند مجاهدینی که پس از پیروزی جهاد بر ضد کمونیسم میانشان اختلاف پیدا شد. امروز دشمنان اسلام انتظار دارد که میان مسئولین امارت اسلامی نیز اختلاف رونما گردد. مگر ما برایشان اطمینان میدیم او مجاهدین و برای دشمنان خود میگوییم که این ارمانتان انشاءالله به گور خواهد بود. قل موتوا بغیظکم ان الله علیم بذات الصدور. ششم، مردم افغانستان بسیار رنج دیده‌اند، بسیار ظلمها را برایشان شده است و قربانی های فراوان داده اند. این پیروزی در اثر قربانی های این مردم به میان آمده است. پس این مردم را بسیار قدر و خدمتشان را بکنید و فریادشان را بشنوید. هفتم، هیچ کسی باید به ناحق آزار نبیند. اگر کسی زندانی می شود باید پیش از پیش تحقیق گردد که کسی از وی به جای شکایت نکرده باشد و یا به جرم اندک تکلیف بیشتر برایش نرسد. هشتم، هیچ گونه تفریقه و تبعیض در امارت اسلامی جای ندارد. فردی که از جنوب در شمال مسئول است و یا از شمال در جنوب مسئول بوده است باید خدمت الهی را انجام بدهد. نهم، امتیاز بر اساس تقوا و اهلیت و امانتداری خواهد بود. باید فکر قوم پرستی، زبان پرستی، خویشاوندی، سمت و جنوب و شمال و شرق و غرب در میان مسئولین به میان نیاید و اگر نزد کسی این مرض باشد همه به وی متوجه شوند و جلویشان را بگیرند. دهم، اگر کسی محتاج باشد از آن خبر شوید، خود را به وی برسانید. این تفاوت را قائل نشوید که کی هست و از کجا هست. یازدهم، این دوره می گذرد، ما و شما باید تلاش نماییم
که برای نسل‌های آینده تاریخ خوب را، لوایح خوب و اصول خوب را به جا بگذاریم، توجه بیشتر به آخرت و رضای پروردگار عالم نماییم. دوستان، روز دهنده پروردگار عالم است. تمام قدرت‌های جهان نه روزی شما را می‌دهد و نه گرفته می‌تواند. سیزدهم، مردم مرا به احکام و اخلاق اسلامی ترغیب و تشویق کنید، به عوض جبر و اکراه از ملایمت و تشویق کار بگیرید. چهاردهم، کوشش کنید که در بین مردم عادات شرعی و معمولات دینی، تعلیم و تعلم و دوره جهاد از شما ترک و فراموش نشود. پانزدهم، تعلقتان را به قرآن کریم نگه دارید، حد اقل روزانه یک بار قرآن کریم را تلاوت کنید. شانزدهم، به خاطر وظایف بلند خرسند نشوید، قدرت طلبی نکنید و اگر از وظیفه سبکدوش شدید ناراحت نشوید. هدف این که به منصب و به قدرت قلبهایتان را وابسته نباشد. هفدهم، از چهره‌های بدنام دوره‌های گذشته عبرت بگیرید و از این گونه اعمال و اخلاق خود را نگه دارید، زیرا سبب بدنامی و بدگمانی می‌گردد. بناءً به اخلاق سلف صالحین خود را آراسته سازید. آخر، مساعدت به فقرا بالای افراد سرمایه‌دار و مالدار صدا می‌کنم که در این شب و روزهای مبارک عید افغان‌های نادار و فقیر را فراموش نکنید. آنان برادران ما و شما هستند. همکاری و کمک به آنان واجبه ما می باشد و همه تان در چوکات امکانات خیش با افراد بی نزاعت و فقیر کمک و مساعدت نمایید. در آخر یک بار دیگر عید سعید فطر را به همه تان تبریک می گویم. الله متعال همه شما را از هر گونه آفات و حفاظت نماید و الله پاک موفقیت را بر شما نصیب بگرداند. والسلام. امیر المؤمنین شیخ القرآن والحدیث مولوی صاحب هبت الله خنزاده حفظه الله تعالی و رعاه.